قاتل امروز وسواس عجیبی روی عدد 7 داشت. میگفت 7 برام شانس میاره. شاید برای این مرد جانی عدد 7 خوشیومن بود، اما برای قربانی‌هاش این شماره مرگ رو به همراه داشت. پرونده امروز ما توی استرالیا میگذره. شخصیت اصلیمون آرچیبالد بیری مکافردی هست که من از اینجا به بعد میخوام آرچی صداش کنم. آرچی وقتی 10 سالش بود با خانواده‌اش از سمت اسکاتلند مهاجرت میکنن به استرالیا، یعنی متولد اسکاتلند بود و جزو مهاجرهای داخل استرالیا حساب میشد. اون زمانی که توی اسکاتلند بودن به معنای واقعی با خانواده‌اش زندگی فقیرانه‌ای داشتن. میشه گفت از قشر کارگرها بودن، اما کارگرهایی که خیلی وضع مالی بدی دارن. با سختی تونستن به استرالیا مهاجرت کنن و به این امید بودن که داخل استرالیا بتونن یک زندگی بهتر و نوعی رو داشته باشن، بدور از فقر، بدور از تمام سختی‌ها. اما این زندگی جدیدی که کل خانواده با 1000 امید آغاز کرده بود، قرار نبود همیشه همینجوری بمونه. آرچی از همون ابتدا مشکل داشتن خودش رو با پلیس نشون داد. موقعی که فقط 12 سالش بود، به خاطر یک سرقت کوچیک از یک مؤسسه دستگیر میشه. وقتی که 18 سالش بود، جزو نوجوانهای دردسرساز بود و بارها و بارها تا 18 سالگیش به خاطر دزدی‌های کوچیک دستگیر شده بود. یک کاراگاهی که چندین و چند بار به کیس آرچی رسیدگی کرده بود میگه آرچی جزو سرسخت‌ترین بچه‌هایی بود که من تا به حال توی عمرم دیدم. برای اینکه بهتر حرف این کاراگاه رو بخواید درک کنید، بذارید بهتون توضیح بیشتری بدم. آرچی الان 24 سالش شده و بارها و بارها افتاده زندان، اومده دوباره بیرون و خلافاشو شروع کرده و مجدد زندان. یعنی تا 24 سالگی 35 بار سابقه محکومیت داشته. چه کارایی میکرده؟ در ورودی جایی رو میشکسته، وارد میشده به زور که دزدی انجام بده، سرقت اتومبیل انجام داده بوده، حمله کرده بوده به آدم‌ها، کتککاری کرده بوده، در حالی که کالاهای دزدی و قاچاق همراهش بوده دستگیر شده و البته بسیار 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 از پلیس‌ها متنفر بود. خیلی از این درگیری‌هاش اصلا با پلیس بود که افتاده زندان. با این حال خشن‌ترین رفتاری که تا اینجا ما از آرچی شاهد هستیم، یک باریه که با یه پلیس دعواش میشه و توی این دعوا مش میکوبه تو صورت اون پلیس. اما اینکه آرچی تا الان خشونت خیلی زیادی نشون نداده، یعنی به خشونت هم علاقه‌ای نداره؟ خیر، اینطور نیست. آرچی میل خیلی شدیدی همیشه به خشونت داشت. یک میلی درونش داشت که دلش میخواست یک روزی این میل رو مهار کنه، اما خب هنوز فرصتش رو پیدا نکرده بود. مثلا مثل خیلی از قاتل‌های دیگه‌ای که با هم بررسی کردیم، علاقه داشت به خوندن کتاب‌های بسیار خشن یا دیدن فیلم‌هایی که توش میزان خشونت بالاست. صحنه‌های مورد علاقه‌اش هم از فیلم‌های سینمایی خشن چه صحنه‌هایی بود؟ اون صحنه‌هایی که طرف به شدت کتک می‌خوره، یا یک تیری بهش زده میشه، یا با چاقو ضربه‌های متعدد بهش وارد میشه. این صحنه‌ها رو بارها و بارها میزد عقب و دوباره تماشا می‌کرد. طبیعتاً خانواده‌اش متوجه این میل خشونت در آرچی میشن، آرچی رو میبرن به روانپزشک و حتی یه بار یک حرف خیلی عجیبی آرچی به روانپزشکش میزنه. میگه من تا به حال به هیچ موجود زنده‌ای آسیب نرسوندم، اما همیشه توی رویاها و خیالاتم تصور میکنم که کندن کله یه حیوان چه حسی داره. تصور میکنم اگه یه سگ، گربه یا یه مرغ رو خفه کنم میتونه خیلی عمل لذت بخشی باشه و تو بیانست دلم میخواد امتحانش هم بکنم. خب خیلی حرف دارکیه. اپریل 72 آرچی با یک دختری آشنا میشه به نام جنیس ردینگتون. به سرعت با هم ازدواج میکنن. یکی از دلایل سریع ازدواج کردن آرچی با جنیس خانواده خود آرچی بود. خانواده‌اش
این امید رو داشتن که آرچی با یک نفر ازدواج کنه و از این تفکراتی که ما هم تو کالچر خودمون زیاد دیدیم، ازدواج کنه سرش به سنگ میخوره، بچه دار بشه مشکلاتش حل میشه، اینجوری بشه اونجوری میشه. در واقع نه، خیلی وقتها ازدواج کردن یا بچه دار شدن مشکل اصلی رو حل نمیکنه. خانواده آرچی هم همین تفکر رو داشتن، میگفتن این ازدواج که بکنه یک همسری وارد زندگیش بشه، دست از خلاف برمیداره، خشونت‌هاش کم میشه، رفتار عجیب و غریبش کاهش پیدا میکنه. ولی خب اشتباه بود. درست چند ماه بعد از ازدواجشون آرچی بعد جدید خودش رو به جنیس نشون میده. داستان از چه قرار بود؟ وقتی که جنیس با آرچی با هم آشنا میشن، توی یک هتلی این اولین برخوردشون اتفاق میفته. هتلی که جنیس داخلش کار میکرد. آرچی هر از گاهی حتی بعد از ازدواجشون باز میرفت توی اون هتل به بهانه این که من اومدم به تو سر بزنم. و خب جنیس هم واقعا فکر میکرد آخه آرچی چه همسر مهربونی، اومده تا من رو ملاقات کنه، اومده به من سر بزنه، ببینه آیا تو محیط کارم همه چیز اوکیه، آیا نیاز به کمک دارم، بریم با هم یه غذای بیرون بخوریم و از این فکرها. یک بار که جنیس در حال کار کردن توی هتل بود، به صورت اتفاقی مچ آرچی رو توی تخت توی یکی از اتاقای اون هتل با یک زن دیگه میگیره. خب این خیلی اتفاق بدیه، میتونه خیلی ناراحت کننده باشه، میتونه قلب آدم‌ها رو خیلی بشکونه و اون شخصی که داره این خیانت رو انجام میده قطعاً دیگه باید شرمنده باشه. حالا توی بدترین حالت اگر شعور عذرخواهی نداره، ساکت باشه. فکر میکنید آرچی چی کار میکنه؟ آرچی هیچ کدوم از این رفتار رو نشون نمیده. عصبانی میشه از دست جنیس. عصبانی میشه که تو به چه حقی وارد این اتاق شدی؟ تو داشتی منو میپاییدی، تو داشتی جاسوسی منو میکردی. و این عصبانیتش انقدر شدید میشه که میافته به جون جنیس و کلی کتکش میزنه. خیلی جالبه شما خیانت کنی و طلبکار هم بشی. این برخورد آرچی و کتک هایی که به جنیس وارد میکنه انقدر خشن بود که در جا آرچی رو میبرن توی بیمارستان روانی بستری میکنن. جنیس اینجا از آرچی شکایت نمیکنه. امید داشت که زندگیمون خوب شه، امید داشت که این آدم اگر بره بیمارستان روانی وضعیت سلامت روانش بهبود پیدا میکنه و من نمیخوام با شکایت کردن ازش زندگیمون رو تموم کنم و خراب. آرچی چند هفته‌ای رو توی بیمارستان روانی میگذرونه و بالاخره ترخیص میشه وقتی که احساس میکنن خشمش فروکش کرده، میزان عصبانیتش کمتر شده و حالا از نظر روانی بهبود کامل رو داره که بیاد بیرون، دیگه نمیتونه برای همسرش یا جامعه خطرناک باشه، اما به شرطی که داروهای آرام بخشی که دکتر براش تجویز کرده رو مدام ادامه بده. آرچی به محض این که از اون بیمارستان میاد بیرون، اولین کاری که میکنه داروهای آرام بخشش رو میندازه دور. شروع میکنه نوشیدن مشروب خیلی زیاد و همینطور پرخاشگری‌هاش هم مجدد شروع میشه. از هر فرصتی استفاده میکرد تا جنیس رو تحقیر کنه، تا کتکش بزنه و این کتک‌ها گاهی واقعا شدت میگرفت. حالا الان زندگیشون توی موقعی بود که جنیس باردار بود، اما متاسفانه آرچی بدون نگاه کردن به اینکه جنیس یک زن بارداره و به مراقبت‌های ویژه نیاز داره، باید حواسش بهش باشه، مدام جنیس رو به بهانه‌های مختلف کتک میزد. فارغ از این که حالا این کتک ها سوای این که به همسر من آسیب وارد میکنه، به بچه داخل شکمش هم میتونه آسیب وارد کنه. یه کار جدیدی یاد گرفته بود، اونم جنیس رو تا مرز خفگی پیش بردن و رها کردن بود. انگشت شستشو روی نای جنیس میذاشت، انقدر فشار میداد تا به یک بیهوشی موقتی برسه، برای چند ثانیه واقعا از حال بره، خفگی بهش دست بده و بعد رهاش میکرد. شما حساب کنید در حالی که جنیس بارداره. درسته که آدم‌ها برای نشون دادن خشونت به هیچ دلیلی نباید نیاز داشته باشن. در واقع آدم‌ها نباید به هیچ دلیلی به پارتنرشون، به آدم‌های اطرافشون آسیب وارد کنن. اما آرچی هیچ دلیلی نداشت این وسط. اکثر این حمله ها به خاطر بددلی های خودش بود، به خاطر بدبینی هایی بود که داشت و همینطور سیاه مست کردنش. میشست تا خرخره مشروب میخورد، مست میکرد، میگفت بالای چشت ابروه، باهات حال نمی کنم و علنا جنیس رو به باد کتک میگرفت. یک بار
انقدر این خشونت زیاد از حد میشه که علنا جنس تا حد مرگ میره، جوری که خود آرچی یهو به خودش میاد و میبینه من داشتم زنم رو میکشتم. خودش با پای خودش میره بیمارستان روانی، میگه من امشب نزدیک بود همسرم رو بکشم، من از نظر روانی مشکل دارم و نیاز میبینم که مدتی توی بیمارستان بستری بشم. میگه امشب افکار شیطانی اومده بود سراغ من و من نمیخوام این افکار باعث بشه که من همسرم و بچه‌ای که داخل شکمش هست رو از بین ببرم. چند روزی هم توی بیمارستان روانی میمونه، اما چون خودش با پای خودش رفته بود، اقدام کرده بود که بستری شه، پس خودش هم با پای خودش میتونست بیاد بیرون و خودش رو ترخیص کنه. چند روز که میگذره این کار رو انجام میده، میگه من به نظرم حالم خیلی بهتر شده و میخوام برگردم به زندگی عادیم. عملاً کادر پزشک و درمانی هم نمیتونستن جلوشو بگیرن، میگم چون خودش رفته بود. گرچه این بازدیدهاش از بیمارستان‌های روانی هم هیچ تغییری قرار نبود توی راه و روان آرچی ایجاد کنه. اون مستقیم بعد از اینکه از این بیمارستانا میومد بیرون، برمیگشت به نوشیدن مشروب و همینطور یه عادت جدیدم پیدا کرده بود، مصرف مواد مخدر، حالا هر چی که دستش میومد. خب میشه تصور کرد دیگه، کسی که سابقه خشونت و خلاف توی گذشته داره، میل به خشونت داره، در واقع به روانپزشکش وقتی که نوجوان بود گفته بود که من تجسم میکنم حیوان آزاری دارم انجام میدم، تجسم میکنم که دلم میخواد حیوانها رو خفه کنم. خب اینا اصلا نشونه های خوبی نیست. و به بعدش چندین و چند بار رفته توی بیمارستان‌های مختلف بستری شده، علنا یک الکلی حساب میشه. حالا الان به مواد مخدر هم رو آورده. ترکیب این مواد مخدر و مشروب برای یک آدمی که سابقه روانی خوبی نداره واقعا میتونه افتضاح باشه. الان آرچی خشونت‌هاش دیگه غیر قابل کنترل شده بود. خانواده و اطرافیانش بهش پیشنهاد میدن سر خودت رو با یک شغلی، با یک کاری گرم کن. اگر که یک منبع درآمدی داشته باشی، اگر به واسطه یک کاری چندین و چند ساعت از خونه دور باشی، هم حال روحی روانیت بهتر میشه، هم یه چند ساعت از این همسر بیچاره دوری و کمتر بهش آسیب میرسونی. آرچی هم قبول میکنه، مشغول به کار میشه با یک کامیون زباله بر. شغلش این بوده که کامیون رو برونه و در طول روز زباله ها رو جابجا کنه. اما هر شب که میرسید خونه دوباره همون الگو رو تکرار میکرد. شروع میکرد به خوردن مشروب، شروع میکرد به مصرف مواد مخدر و با هر بهانه‌ای که به دست می آورد حمله میکرد به همسرش. بالاخره 4 فوریه سال 1973 بچهشون به دنیا میاد. یک پسر بود که اسمشو میذارن کریگ. مادر آرچی مدام دعا میکرد و امیدوار بود که بعد از به دنیا اومدن این بچه آرچی آروم بگیره و همه چیز بین این زندگی این دو نفر، زندگی این زوج خوب شه. اما خب باز هم اشتباه میکردن. جنیس به شدت با حرفهای مادر همسرش مخالف بود. میگفتش که آرچی بعد از به دنیا اومدن پسرش هیچ تغییری توی الگوی رفتاریش به وجود نیامده. اون همچنان خیلی زیاد مشروب میخوره، همچنان هر نوع مواد مخدری که دستش برسه رو مصرف میکنه و اصلا براش اهمیتی نداره که ما الان یک بچه داریم بخواد مراعات منو کنه. هنوز همون خشونت ها رو نشون میده. حتی یکی از بزرگترین ترس های جنیس این بودش که همزمان با بچهشون توی یک ماشین با آرچی بشینه. آرچی همیشه مست یا های رانندگی میکرد، فارغ از این که الان بچه خودش داخل ماشینه و ممکنه با یک اتفاق ساده هر ستاشون بمیرن. به هر حال کریگ قرار نبود تایم زیادی رو هم تو زندگی این دو نفر بگذرونه. کریگ بیچاره فقط 6 هفته مهمون این زوج بود. داستان از چه قرار بود؟ یه روز 17 مارچ سال 73 نصف شب ساعت 3:30 صبح در واقع جنیس صدای گریه بچه‌شون رو میشنوه. بلند میشه میره بچه رو میاره تو تخت خودشون میخوابونه. مشخص نبود اون شب اصلا آرچی کجاست، داره چی کار میکنه. واقعیت برای جنیس هم خیلی مهم نبود. همین که این آدم توی خونه نباشه به جنیس آرامش زیادی میداد. شروع میکنه به بچه شیر دادن. گریگ هم آروم میشه تا اینکه ساعت 9 صبح شده. ساعت 9 صبح جنیس از خواب میپره و احساس میکنه که لباسش زیرش یک مقدار خیسه. وقتی که بیشتر نگاه میکنه، هنوز خواب و بیدار بود، خوابش از سرش میپره، میبینه این خیسی به خاطر خونه. نگو شب قبل خوابش برده،
افتاده روی بچه، به بچه آسیب رسیده، بهش فشار اومده، صورت این نوزاد له شده و اون خون هم در اثر همین له شدن به وجود اومده. بچهشون از دنیا رفته بود. به سرعت نیروی پلیس رو خبر میکنن. پلیس میاد برای تحقیقات بیشتر. جسد این بچه رو میبرن پزشکی قانونی، کالبد شکافی انجام میدن، صحنه رو نگاه میکنن و بعد از تمام این بررسی ها پزشک و پلیس ها میگن که این یک حادثه بود. جنس با نیروی پلیس صحبت میکنه، وضعیتش رو توی خونه میگه. خب نیروی پلیس هم کم و بیش شناخت از آرچی داشت، میدونست که آرچی یک مرد خیلی خشنه، چندین و چند بار دستگیر شده بود، سابقه دستگیریش کلاً دست پلیس بود، پرونده هاشو پلیس داشت و این یه چیز مشهود بود واسه نیروی پلیس که زندگی با همچین آدمی برای همسرش میتونه خیلی سخت باشه. جنس علنا مشکل کمخوابی داشت، علنا تمام مدت بدنش کوفته بود، درد میکرد، بدنش صورتش کبود بود به خاطر کتک‌های بیش از حدی که آرچی میزد. و خب یه همچین آدمی وقتی اینقدر تحت خشونت خانگیه، توی بزرگ کردن بچه هم کامل دست‌تنهاست و پارتنرش هیچ همکاری بهش نمیده، طبیعیه که مشکل خواب داشته باشه. خیلی جاها نتونه بخوابه، خیلی جاها که نباید خوابش ببره به خواب عمیقی فرو بره و یکی از این بارها که خوابش عمیق شده بود باعث شده که بیفته روی این بچه و جون بچه گرفته شه. آرچی اما مخالف نظر پلیس ها و کادر پزشکی بود. میگفت همه چیز گردن جنسه، جنس قاتله. خیلی جالبه، یک پدری که تمام مدت داره خشونت به خرج میده، تمام مدت علنا به هیچ جاش نیست که من یک بچه‌ای دارم، من یک نوزادی دارم، من هم وظیفه دارم که نگهداری بکنم از این کودک، رفتارم رو باید الگو کنم و الان که اون بچه مرده یهو براش بچه شده عزیز دل. راه میرفت میگفت بچه منو ازم گرفت، اون بچه همه چیز من بود، اون بچه تمام چیزی بود که من توی این دنیا دارم و همش بد و بیرا میگفت به کادر پزشکی، به نیروی پلیس که شما یک قاتل رو رها کردید، همسر من قاتله، همسر من دیگه چیکار باید بکنه که به شما نشون بده بچه‌مونو کشته؟ شما چطور میتونید این پرونده رو بررسی نکنید؟ چطور میتونید بگید جنس تبرئه شده؟ همون موقع هم که نیروی پلیس داشت روی این پرونده تحقیق میکرد تا ببینه آیا یک مرگ تصادفی اتفاق افتاده یا قتل بوده، حدود 1 هفته بعد آرچی کلاً تمام لوازمش رو جمع میکنه و جنس رو ترک میکنه. میگه من نمیتونم با یک زن قاتل زندگی کنم. حتی وقتی نیروهای پلیس چندین و چند بار میان سراغش تا یه سری سوال و جواب بکنن، اصلا باهاشون همکاری نمیکنه. در نظر دارید دیگه آرچی از پلیس ها هم متنفره. بعد از اینکه پلیس این حکم رو میده که همسرتون مقصر نبود و این یک حادثه بود، یه نامه بسیار کوبنده به پزشکی قانونی میفرسته با یک عالمه تهدید. میگه که همسر من جنس متهم به قتل پسرمون. شما پزشکا چطور این موضوع رو متوجه نشدید؟ البته خب میگم این نامه پر از تهدید هم بود به پزشکی قانونی. خیلی دکترها و نیروی پلیس ریاکشنی روی این نامه نشون نمیدن. میگن بالاخره این یک آدمیه که بچهش رو از دست داده و الان هم عصبانیه. بعد از مرگ پسرشون آرچی ابعاد دیگه ای از خودش رو نشون میده. برای مخاطب این سوال پیش میاد که آیا واقعا آرچی بعد از مرگ پسرش یهو از این رو به اون رو شد، یا آرچی همیشه سرشار از خشونت بود، همیشه دلش میخواست یک جنایتی توی زندگیش انجام بده و فقط به یک دلیلی نیاز داشت، در واقع میشه گفت به یک بهانه‌ای نیاز داشت و الان این بهانه رو به دست آورده بود؟ این سوالیه که خیلی از روانپزشک‌ها هم سرش اختلاف نظر دارن. خیلی هاشون میگن آرچی همیشه ذهن آشفته‌ای داشته از دوران نوجوانیش. خب الان اتهامات از روی جنس برداشته شده، بچه رو میبرن برای مراسم خاک سپاری و بعد از مراسم خاک سپاری همه توی یک باری جمع میشن تا به یاد این بچه مشروب بخورن و کمی سوگواری کنن. جنس هم رفته بود، آرچی هم رفته بود. توی این مراسم آرچی بیش از حد مثل همیشه مشروب میخوره، حسابی مست میکنه. وقتی که مست شده بود شروع میکنه یه آوازی خوندن. این شعر در رابطه با پسرش بود، یه ذره
داشت چرت و پرت میخوند، یعنی اصلا شعری بود که از خودش در آورده بود، خارج از نوت میخوند و خب حالا کسی بهش چیزی نمیگفت، میگفت داره به هر حال نوع سوگواریشه دیگه. تا اینکه توی این شعر شروع میکنه تیکه انداختن به نوع مرگ پسرش. در واقع غیر مستقیم داشت اشاره میکرد که جنس قاتله. جنس اینجا نمیتونه این صحنه رو تحمل کنه، بلند میشه از بار بره بیرون. آرچی تا میبینه جنس از در رفته بیرون شروع میکنه دنبالش رفتن، اما نه دست خالی. یه میله برمیداره، جنس رو تعقیب میکنه، میرسن به یه کوچه خلوت و جنس تازه اونجا وقتی برمیگرده پشتشو نگاه کنه میفهمه که آرچی بهش نزدیکه با یه میله‌ای که دستشه. آرچی میاد به جنس حمله کنه، اما خوشبختانه چند نفر دیگه هم این صحنه رو دیده بودن، متوجه شده بودن که آرچی داره جنس رو تعقیب میکنه. کیا؟ برادر جنس و یکی دیگه از دوستاشون. اینا هم دنبال آرچی اومده بودن به هوای اینکه حواسشون باشه یه وقت آرچی آسیبی به جنس نرسونه. اتفاقاً به موقع هم میرسن، میله رو از دست آرچی میگیرن. آرچی خیلی عصبانی بود، دلش میخواست یه بلایی سر جنس بیاره، حالا میله از دستش گرفته شده بود، نمیتونست و یک درگیری بینشون پیش میاد. در طی این درگیری آرچی به شدت کتک میخوره. تمام مدت هم داشت فریاد میزد سر جنس که تو قاتلی، تو کودک کشی، تو پسرمون رو کشتی. anyway خونین و مالین برمیگرده خونه پیش مادرش. وقتی مادرش میبینه که آرچی دم صبح اینجوری سر تا پا خونی اومده و موضوع رو میپرسه، آرچی براش تعریف میکنه. خب آرچی از زبون خودش همه چیزو تعریف میکنه، میگه من مثلا میخواستم برم جنس قاتل رو بکشم، به سزای اعمالش برسونم و مثلا برادر فلان فلان شدهش نذاشت که من این کارو بکنم، منو گرفت کتک زد. ولی مادرش میدونست پسرش مشکل خشم داره، میدونست پسرش اصلا هیستوری خوبی نداره، بهش علنا التماس میکنه که خواهشاً دوباره برو و خودت رو توی بیمارستان روانی بستری کن. خب از نظر آرچی روانش مشکلی نداشت، از نظر الان مرغش یه پا داشت، کلاً یه حرف میزد، یعنی هر چی شما به این آدم میگفتین در جواب یه چیز میگفت، اونم این که همسر من بچه‌مون رو کشته. اصلا منطق انگار نداشت، نمیفهمید. شما نمیتونستی از در منطق و شواهد و مدارک با این آدم وارد شی. روز بعد مادرش وقتی میبینه خود آرچی تصمیم نداره بره به بیمارستان روانی، یکی از فامیلاشون رو صدا میکنه. این فامیل ارتباط نزدیکی داشت با آرچی. میاد به قول خودمون مخشو میزنه و میبرتش تا مرکز روانپزشکی. دوباره قرار میشه آرچی چند روز رو توی بیمارستان روانی سپری کنه. توی 9 ماه گذشته این 3مین باری بود که آرچی داشت پذیرش میگرفت. خب این تعداد خیلیه. معمولاً وقتی توی چند ماه اخیر توی یک بازه زمانی کوتاهی یک نفر چندین و چند بار وارد بیمارستان روانی بشه، هی هر بار خودش بیاد با پای خودش و بعدش هم خودش رو ترخیص کنه، وظیفه کادر پزشکیه که با پلیس تماس بگیرن. این کار رو هم میکنن، اما خب نیروی پلیس کاری نمیتونست بکنه. تا به اینجا آرچی هنوز خشونت یا خلافی نشون نداده بود. البته که خشونت خیلی نشون داده بود، ولی خب همسرش نرفته بود علنا شکایت کنه ازش. اصلی ترین دلیلش هم اگر براتون جالبه اینه که به شدت از آرچی میترسید. یکی از علاقه های آرچی توی زندگیش تتو کردن بود. تتو براش مثل یک چیز آرام بخشی بود، حالش رو خوب میکرد و خب یه آدمی که تمام مدت مشکل خشم داره و میگه تتو حال روحی من رو خوب میکنه، میتونید تصور کنید که چقدر بدنش پر از تتوه. سر تا پاش علنا پر از خالکوبی بود. بعد از اینکه چند روز بعد خودش رو از بیمارستان روانی مرخص میکنه میاد بیرون، دوباره شروع میکنه به یک تتوی جدید زدن. حالا الان بهتون میگم این تتوی جدیدش چی بود. تتوهای قبلیش همه یا یه سری طرح‌های اروتیک و سکسی بود، طرح‌هایی که توش زن و مردها دارن با هم رابطه جنسی برقرار میکنن، حتی گاهی اوقات به اصطلاح گروپ هستن، و یا شعرهای خیلی جنسیت زده، شعرهای خیلی اروتیک، یا جمله‌هایی که توش پر از نفرت به پلیسه. توی این جمله‌هایی که رو بدنش تتو کرده بود تمامش داشت توهین میکرد به نیروی پلیس، داشت فحش میداد. تتوهاش از این قبیل دسته بود. حالا الان اومده بیرون از آسایشگاه روانی،
دوباره شروع کرده مشروب خوردن، قرص‌های آرامبخشی که پزشک‌ها براش تجویز کردن و خیلی راحت ریخته دور و پیش خودش میگه خب من باید چجوری خودم رو درمان کنم؟ با تتو کردن. میره 2 چیز رو تتو میکنه روی بدنش. یکی طرح یک سنگ قبر به صورت یک صلیب که یک روزی ازش اومده بیرون، از این روز داره خون میچکه و روی این سنگ قبر اسم پسرش حکاکی شده، زیرش هم نوشته شده به یاد کریک پسرشون. دومین طرحی که برای تتو کردن انتخاب میکنه یک عدد 7. آرچی به 2 دلیل عاشق عدد 7 بود و همیشه دوست داشت که این تتو رو روی بدنش بیاره، اما خب تا به اون روز دلیلی براش ندیده بود. چیزای مهمتر مثل طرح‌های سکسی یا نفرت پراکنی راجع به پلیس براش اهمیت بیشتری داشت. اولین دلیلی که این عدد 7 رو تتو میکنه باور خرافی بود که به عدد 7 داشت. آرچی میگفت 7 عدد شانس منه. یه وسواس خیلی زیادی داشت، همونجوری که اول اینترو بهتون گفتم. وقتی میخواست کاراشو انجام بده روی 7 انجام میداد. وقتی میخواست یک کار مهمی رو انجام بده باید حتما ساعت 7 اون کار رو میکرد. حتی وقتی قمار میکرد تمام شرط بندی هاشو روی عدد 7 میذاشت. مثلا اگر میخواست چیزی بخره سعی میکرد روی عدد 7 تنظیمش کنه و بخره. با خودش که صحبت میکردین میگفت آره 7 برای من خوش شانسی میاره و من 7 رو خیلی دوست دارم. اما این باورش به عدد 7 فقط در این حد نبود، به یک وسواس بیمارگونه‌ای تبدیل شده بود. و اما دلیل دوم که این عدد رو تتو کرد روی بدنش، آرچی تصمیم گرفته بود در انتقام مرگ پسرش جون 7 آدم رو بگیره. می گفت 7 نفر باید بمیرن تا روح پسر من در آرامش باشه. برگردیم به جنس، ببینیم جنس چی کار کرد بعد از اون شب. خب ما متوجه شدیم که بعد از اون شب فرداش آرچی رفت یه مدت توی مرکز روانی خودش رو بستری کرد و دوباره اومد بیرون. بعد از اون جنس کلاً لوازمش رو جمع کرد و رفت دوباره تا با خانواده‌اش زندگی کنه، با مادرش و دوست پسر مادرش. از اون موقع به این ور هم این 2 نفر هم رو ملاقات نکردن. الان چند ماهی بود که از آرچی خبری نبود و جنس داشت یک نفس راحتی میکشید به خیال این که خب این آدم حالا یا توی مرکز روانی هنوز بستریه یا منو فراموش کرده دیگه، رفته دنبال زندگی خودش. درست تو همین فکرها بود که توی یه اتاقی نشسته بود، شیشه پنجره اون اتاق شکسته میشه، یه آجر پرت شده بود میفته وسط خونه و به این آجر 2 نامه 2 کاغذ وصل بود. من میخوام یادداشت اول رو براتون بخونم. توی یادداشت اول نوشته شده بود تو و بقیه اعضای خانواده‌ات به درک خواهید رفت، چون هر کسی که منو اذیت کنه مرگ بدی انتظارشو میکشه. خیلی هم خوب میدونی این نامه از طرف کیه، پس هشدارهای من رو جدی بگیر. توی این نامه رسما به اسم جنس اشاره کرده بود، به نام مادرش و همینطور دوست پسر مادرش بیل. جنس همینجوری تپش قلبش بیشتر و بیشتر میشد وقتی یادداشت اولو خوند. میره سراغ یادداشت دوم. توی یادداشت دوم نوشته شده بود تنها چیزی که توی ذهن من این روزها ذهن من رو درگیر کرده کشتن تو، مادرت و اون بیل عوضیه. بلاف نمیزنم، من به خاطر مرگ پسر عزیزم خیلی داغونم و نمیتونم این فکر رو از سرم بیرون کنم. یادت باشه که من چند تا اسلحه دارم. برای اینکه رضایت اسلحه هام رو جلب کنم میخوام روی تک تک شماها امتحانشون کنم. این نامه ها خیلی وحشتناکن، اما متاسفانه جنس و خانواده‌اش نمیرن سراغ نیروی پلیس، نمیرن این نامه ها رو به پلیس نشون بدن. البته این رو هم در نظر بگیریم جنس به شدت روانش تحت تاثیر این آدم قرار گرفته، به شدت آسیب دیده و توی اکثر کیس ها افرادی که آسیب دیدن انقدر حال روحیشون بده که نمیتونن تصمیمات درست و منطقی بگیرن. ما که الان از بیرون داریم این کیس رو نگاه میکنیم خب خیلی منطقی میگیم میرفتی پیش پلیس شکایت میکردی، اما اون شخص نمیتونه با منطقی که ما الان توی جای گرم و نرم نشستیم و داریم این داستان رو روایت میکنیم یکی باشه. خب میشه حدس زد این یادداشت ها 100% از سمت آرچی بود دیگه. شب بعدش تصمیم میگیره که حرفهاش رو عملی کنه. یه ذره با هم میخوایم خط زمانی زندگی آرچی رو بررسی کنیم، از موقعی که الان از آسایشگاه روانی اومده بیرون و تا اون شبی که این نامه ها رو با آجر پرت کرده تو خونه جنس.
وقتی که این آدم از آسایشگاه روانی میاد بیرون، با یک خانومی آشنا میشه به نام کرل الن هاوس، یک زن 26 ساله که اتفاقاً کرل رو هم توی اون مرکز روانی ملاقات کرده بود. کرل مادر 3 فرزند بود، با مشکلات متعدد روحی روانی دست و پنجه نرم می‌کرد و اصلا برای این مراجعه میکنه به مرکز روانی که قصد خودکشی داشت. کرل هم به شدت مشروب میخورد، افکار خودکشی توی سرش بود، چندین و چند بار تصمیم گرفته بود که جون خودش رو بگیره و این بار اومده بود حالا به امید اینکه درمان بشه. توی همون تایمایی که این 2 نفر تو مرکز روانی با هم آشنا شده بودن، دوباره حال روانی کرل خیلی وخیم میشه و برمیگرده به آرچی، میگه من همین روزا دیگه میخوام خودم رو بکشم، زندگی برام بس، زندگی هیچ بعد قشنگی برای من نداره. آرچی نظرش رو عوض میکنه، آرچی جلوش رو میگیره، سعی میکنه بهش امید بده و همین منصرف کردن کرل از مرگ و خودکشی این 2 نفر رو خیلی به هم نزدیک میکنه. سوای اون ارتباط دوستانه‌ای که بینشون بود، یک ارتباط عمیق عاطفی هم بین این 2 نفر به وجود میاد. کرل چند روز زودتر از آرچی خودش رو مرخص کرده بود. آرچی هم چند روز بعدش به هوای این که کرل رو ببینه از اون مرکز میاد بیرون، میره پیش کرل و توی همون صحبت‌های اولیه با هم به این نتیجه میرسن که اصلا آرچی بیاد و کلاً با کرل زندگی کنه. این وسط یه دختر دیگه هم به جمعشون اضافه میشه به نام جولی تاد. جولی یک دختر 16 ساله بود. اون هم مدتی توی همون آسایشگاه که این 2 نفر بودن برای اختلالات روانی تحت درمان بود و کرل و آرچی رو تو همون مرکز ملاقات کرده بود. در عرض علنا چند هفته جمع اینا هی بزرگ و بزرگتر میشه. چرا؟ الان سوای این که آرچی داشت با هر دوی این زنها زندگی میکرد، چند تا نوجوان دیگه هم اضافه کرده بود به جمعشون. رسما یه حالت باند برای خودش درست کرده بود. این نوجوانا همشون یا نوجوانهایی بودن که خیلی درگیر خلاف بودن، خیلی درگیر اعتیاد بودن یا مشکلات روانی داشتن. همشون اسلحه داشتن، به صورت قاچاق این اسلحه ها رو خریداری کرده بودن، جواز برای حمل اسلحه نداشتن و عامیانه بخوام بگم از این شخصیت هایی بودن که سرشون درد میکنه برای خلاف کردن، برای اینکه برن یه دزدی بکنن، یه خلافی بکنن، هیجان توی زندگیشون به وجود بیاد و حالا در کنار اون دزدی بتونن یه پولی هم به جیب بزنن. خب چی برای این نوجوانا بهتر از این که آرچی به عنوان لیدر و رهبرشون ادارهشون کنه، یه جای خوابی هم بهشون بده. هر از گاهی می اومدن خونه کرل، اونجا میخوردن میخوابیدن و یه چند ساعتی حالا به جای اینکه توی خیابونا بگذرونن میتونستن توی خونه گرم و نرم سپری کنن. یه روز آرچی همه اینا رو جمع میکنه، میشونه جلوی خودش و بهشون میگه من نمیخوام همینجوری ول بگردیم، من هدف دارم برای زندگیم. هدف من اینه که باید چند نفر رو بکشیم. 7 نفر باید بمیرن به خاطر اینکه بچه من مرده. وقتی که اعضای گروهش، اعضای این باند به اصطلاح ازش میپرسن خب اولین قربانی میخوای کی باشه، میگه نمیدونم، هر کسی میتونه باشه. خب پس عملا نمیدونستن باید برن کیو نشون کنن. راه میافتن توی خیابونا به امید اینکه بتونن یک قربانی رو پیدا کنن. اولین قربانی آقایی بود به نام جورج انسن، یک آقای 50 ساله با قدی کوتاه. جورج زندگی ساده‌ای داشت، از سربازهای زمان جنگ جهانی بود و توی یک روزنامه فروشی کار میکرد. یک پول بخور و نمری تو زندگیش میومد و میرفت و بعضی از شبا که بیکار بود میرفت توی میخونه های مختلف میشست به مشروب خوری. اون شب هم اتفاقاً مست و پاتیل از یک میخونه اومده بود بیرون، میخواست بره خونه. آرچی به همراه گروهش توی ماشین نشسته بودن و چششون به جورج میخوره. هیچ شناخت قبلی از جورج نداشتن. مثل شما که اولین بار دارید اسمش رو میشنوید، اینا هم اولین بار بود که داشتن جورج رو توی خیابون میدیدن. آرچی میگه همینه، خودشه. همین آدم باید اولین قربانی من باشه. توی یک فرصت مناسب، یه جا که خیابون خلوت میشه و کسی نبود، با ماشین جلوی پاش نگه میدارن. یه فولکسی هم داشتن. جورج رو میکشن داخل ماشین. خب اسلحه جلوش گرفته بودن. جورج خیلی هم نمیتونست مقاومت کنه. البته این رو هم بگم جورج مست‌تر از این بود که بتونه خیلی هم مقاومت کنه. یکم کتکش میزنن،
تو خیال جورج اینا دزد بودن، میخواستن کیف پولشو اگر حالا شیء قیمتی داره ازش بدزدن، بعدم چند تا خیابون اونورتر پرتش کنن از ماشین بیرون. رانندگی میکنن میرن توی یه خیابون فرعی. آرچی دستور میده که همونجا نگه دارن. ماشین وای میسه، جورج رو از ماشین پیاده میکنه، چند قدم از ماشین دور میشه و دستاشو میذاره دور گلوی جورج، شروع میکنه به فشار دادن. جورج یه فوشی بهش میده. این فوش باعث میشه که خشم و عصبانیت آرچی به بی‌نهایت برسه. انگار که اصلا اختیار خودش رو دیگه نداشت. شروع میکنه کتک زدن جورج بارها و بارها. انقدر میزنه تو سرش ضربه میزنه، به دنده هاش ضربه میزنه، بلند میشه بهش لگد میزنه. میشه گفت جورج به معنای واقعی نیمه هوشیار افتاده بود روی زمین. تو همین موقعیت آرچی هم وایساده بود یه نفسی تازه کنه، یه ذره انرژی بگیره. یه صدایی توی سرش میشنوه. یه صدایی شروع میکنه بهش گفتن که بکش 7 نفر رو باید بکشی. جورج یه ذره از جاش بلند میشه، روی زانوهاش میشینه. هنوز گیج بود، نمیدونست چطوری میتونه فرار کنه که آرچی یه چاقو از پشتش در میاره، 7 بار به جورج چاقو وارد میکنه. جورج از دنیا میره. اما این برای آرچی کافی نبود. تفنگش رو در میاره و یک بار هم به جورج شلیک میکنه. انگار میخواست مطمئن باشه که این آدم مرده. تیر رو مستقیم تو صورت جورج شلیک میکنه و دیگه حالا خیالش راحت بود که 100% این آدم جونش رو از دست داده. خیلی خوشحال، با یک خیال راحت و آرامشی، با یک صورت شادی برمیگرده پیش بقیه گروهش. اعضای گروهش وقتی آرچی رو میبینن که غرق در خونه و خب البته از دور هم دیده بودن آرچی جورج رو به قتل رسونده، خیلی ترسیده بودن. فکر میکردن که این آدم حالا دنبال اینه چند نفر رو کتک بزنه و اینا، اما فکر میکردن تو همین حده. با خودشون این تصور رو نداشتن که نه، این آدم واقعا دنبال قتل انجام دادنه و حالا آرچی این کار رو کرده بود. خیلی میترسن اما حرفی نمیزنن به جز یک نفر. یه پسری توی این گروه بود به نام ریک. ریک در حالی که خیلی وحشت کرده بود به آرچی میگه این چه کاری بود کردی؟ چرا کشتیش؟ مگه قرار نبود فقط یه ذره کتکش بزنیم و حالا یه سرقتی ازش بکنیم؟ آرچی بعد شنیدن این حرف خیلی عصبانی میشه. با فریاد و فوش دادن به ریک میگه اون مردک مثلا فلان فلان شده به من فوش داد و لایق مرگ بود. بعدم چاقویی که دستش بود و با خشم پرت میکنه به سمت یکی از پنجره های ماشین. خب ریک که 100% ساکت میشه، هیچ حرفی دیگه نمیزنه. بقیه افراد هم که توی ماشین بودن هیچ حرفی نمیزنن. میدونستن که آرچی هنوز خشمگینه و هر حرفی بزنن ممکنه خشمگین‌تر شه و جون اونا رو هم بگیره. بعد از چند ثانیه سکوت آرچی سر ریک فریاد میزنه رانندگی کن احمق. تا خود خونه، تا زمانی که به خونه کرل برسن، هیچ کس صحبت نمیکرد. بعد از این اتفاق آرچی هرگز نتونست به ریک اعتماد کنه. ریک هم اسمش میره توی اسامی افرادی که آرچی میخواد به قتل برسونه. قبل از اینکه برسن خونه، وسط راه توی یه فست فودی نگه داشتن. بقیه اعضای گروه رفتن غذا اوردر بدن. آرچی میره داخل دستشویی اون فست فود، دست و صورتشو میشوره، لباسهاشو آب میزنه و همینطوری که داشت توی آینه به خودش نگاه میکرد، یهو تصویر پسرش رو میبینه. یکی از اعضای گروه میره توی دستشویی تا آرچی رو صدا کنه و بهش بگه که غذایی که سفارش دادیم رسیده، بیا بخور. آرچی رو میبینه دستشو گذاشته روی آینه، داره با تصویر خودش صحبت میکنه و خب خیلی به نظرش عجیب و غریب بود. در حالی که آرچی میگفت 7 نفر رو بکش، 7 نفر رو باید بکشی و مدام این جمله رو تکرار میکرد. برمیگردن خونه. جولی اون چاقویی که آغشته به خون بود رو بی سر و صدا میشوره. یه مقدار از اونجا به بعد از آرچی میترسید، خیلی دلش نمیخواست تو دست و پای آرچی بچرخه. آرچی میره پیش کرل و براش همه چیز رو تعریف میکنه. کرل باهاشون نرفته بود. بهش میگه که اینجوری شد، امشب یکی رو کشتم و یک نفر تو گوش من میگفت که باید 7 نفر رو بکشم. یه صدایی شبیه صدای پسرم کریک.
3 شب از این اتفاق میگذره. آرچی تصمیم میگیره قبر پسرش رو به اعضای گروهش نشون بده. البته توی این چند وقت اخیر با کرل زیاد با هم دوتایی میرفتن سر خاک پسرش، میشست اونجا شروع میکرد گریه کردن. نمیدونم حالا چه خاطراتی، اما خاطراتش با بچهش رو برای کرل تعریف میکرد. از این نظر میگم نمیدونم چه خاطراتی، به خاطر اینکه گفتم بهتون تا قبل از اینکه پسرش بمیره اصلا اهمیتی نمیداد. اصلا نه یه بار شده بود این بچه رو بغل کنه، نه باهاش حرف بزنه، نه توی نگهداری و تربیتش نقشی داشته باشه. به کرل میگه پسر جوون کوچیک بیچاره هرگز فرصت این رو نداشت که زندگی کنه، مرگش عادلانه نبود. کرل هم چیز خاصی نمیگفت، زیاد کامنت نمیذاشت، بیشتر اجازه میداد که آرچی گریه کنه، خودش رو خالی کنه و بعد برگردن خونه. حالا الان آرچی تصمیم گرفته بود کل اعضای گروه رو ببره تا سنگ قبر پسرش رو ببینن و شاید سراغ قربانی بعدی هم بره. به آرامگاهی که پسرش خاک شده بود میرسن. شب خیلی سرد و تاریکی بود و بارون هم بیوقفه داشت میبارید. هوا پر از مه بود و وقتی شما توی چنین فضا و هوایی وارد یک جایی به اسم آرامگاه یا گورستان بشید، خب وهم و ترس هم بیشتر میشه دیگه از حد معمولی. یه مدت با اعضای گروهش سر قبر پسرش میمونن و بعد آرچی بهشون میگه یه هتلی نزدیکی است، بریم توی اون هتل بشینیم چون خیلی داره بارون میاد اینجا. بریم توی اون هتل و برنامه قتل بعدیمونو بچینیم. وارد اون هتل میشن، 1 شب اقامت میگیرن، اما قرار نبود بیشتر از چند ساعت توی اون هتل بمونن. برنامه هم برنامه سخت و پیچیده‌ای نبود. میگن هر کسی که بعد از اینکه از هتل اومدیم بیرون دیدیمش، نزدیک شد بهمون، اسلحه میگیریم سمتش و به عنوان طعمه بعدی ازش استفاده میکنیم. آرچی به اعضای گروهش هم این قول رو میده، میگه جونش برای منه، اگر مال و اموالی داشت برای شماها، برای من مال و اموال اون آدم، کیف پولش، اشیای قیمتی اگر همراهش هست هیچ اهمیتی نداره، جونش چیزیه که من میخوام. از هتل میزنم بیرون، اما آرچی اصرار داشت یک بار دیگه بره سر خاک پسرش. میرن بالای سنگ قبر پسرش و آرچی بهشون میگه یه ذره منو تنها بذارید، یه ذره بهم فاصله بدید. یه چند قدم ازش دور میشن و باز یک صحنه عجیب دیگه ای از آرچی میبینن. آرچی در حالی که نشسته کنار سنگ قبر پسرش به یه جا زل زده و داره با یک شخص خیالی صحبت میکنه. حتی یه جا آرچی یه بار برمیگرده به یکی از اعضای گروهش میگه این نور رو میبینی؟ تو هم داری نور رو میبینی؟ و خب اون پسر اینجوری بود که آره منم دارم میبینم. نمیدونست چی باید بگه، میترسید اگه بگه نه کدوم نور آرچی رفتار خیلی خشنتری نشون بده. آرچی مجدد زل میزنه به همون نقطه نامعلوم با همون شخص خیالی، شخصی که هیچ کس دیگه ای جز خودش نمیدید. مشغول حرف زدن میشه. یه حالتی بود که چند ثانیه حرف میزد، بعد ساکت میشد، انگار که سکوت کرده تا حرف یکی رو بشنوه و بعد جوابشو میداد. آرچی میگه پسرم واقعا خودتی؟ حالت خوبه؟ یکم مکس میکنه، دوباره میگه ولی پسرم این نمیتونی تو باشی، تو که مردی. دوباره مکس میکنه و بعد میگه آره معلومه که دوست دارم بیام پیشت، ولی چطور میتونم این کار رو انجام بدم؟ چه راهی وجود داره تا منم بیام پیش تو؟ مجدد کمی مکس میکنه، بعدش میگه آره هر کاری که تو بگی، بیشتر از هر چیزی توی این دنیا دلم میخواد که برگردم پیشت. هر چیزی که تو بخوای رو من انجام میدم، تو فقط اراده کن. چند ثانیه سکوت میکنه، بعد برمیگرده پیش اعضای گروهش و با تحکم بهشون میگه پسرم از من خواسته 7 نفر رو بکشم و توی اولین فرصت جون 7 نفر باید گرفته شه. وقت خواب نداریم، وقت غذا خوردن نداریم، وقتی نداریم که تلف کنیم. و بعد دوباره بیوقفه زیر لب زمزمه میکرد با خودش که 7 نفر رو بکش، 7 نفر رو بکش. حالتی که نمیخواست یادش بره، میخواست ملکه ذهنش بشه. چند لحظه بعد یک خودرویی رو نزدیک اون آرامگاه میبینن. یک آقای 42 ساله‌ای صاحب ماشین بود، داشت خودرو رو میروند به نام رونالد نیل. میرن سمت ماشینش، اسلحه رو میذارن روی شیشه، بهش اشاره میکنن شیشه رو بده پایین، در رو باز کن، پیاده شو. رونالد معدنچی بود، توی معدن کار میکرد، تازه شیفت کاریش تموم شده بود و قصد داشت که برگرده خونه.
خب چاره ای نداشت، در ماشین رو باز میکنه و همراه این نوجوانا وارد آرامگاه میشه. تمام مدت که راه میرفت هلش میدادن، اسلحه رو پشت سرش گذاشته بودن. یه ذره که از خیابون دور میشن و فضا دیگه فضایی نبود که آدم‌ها اگر تک و توک هم رد میشن بتونن صحنه رو ببینن. گفتم بهتون هوا هم خیلی بارونی و مه‌آلود بود. با پا میکوبن توی کمر رونالد پرت میشه روی زمین و همه جاش پر از گل و خاک میشه. آرچی رو صدا میکنن، میگن بیا قربانی بعدی تو پیدا کردیم. آرچی با تفنگ میاد در حالی که یکی از نیروهاش تفنگ رو نشونه گرفته بود به سمت رونالد و همینطور آرچی هم خودش دستش اسلحه بود. زیر لب باز داشت زمزمه میکرد. یه حالت خیلی عجیبی بود، همش با خودش حرف میزد. رونالد علنا به التماس کردن افتاده بود. التماس میکرد برای جونش، گریه میکرد و توی این التماساش یه حرفی به آرچی میزنه. به خیال خودش این حرف میتونست باعث دلرحمی آرچی شه، میتونست باعث شه که از مرگش جلوگیری کنن. اما خبر نداشت خیلی عدد بدی رو انتخاب کرده. رونالد رو به آرچی میگه خواهش میکنم به من رحم کن، من پدر 7 بچه‌ام. آرچی به محض شنیدن عدد 7 روشو بر میگردونه، زل میزنه تو چشمای رونالد و یه تیر تو سرش خالی میکنه. درست بعد از شلیک آرچی یکی دیگه از اعضای گروهش هم یه تیر دیگه میزنه تو سر رونالد برای اینکه دیگه مطمئن شن 100% رونالد از دنیا رفته. جسد رو همونجا رها میکنن، میرن سوار ماشین شن و برن به دنبال قربانی بعدی. اما سوار ماشین خودشون نمیشن. یکی از اعضای گروه قرار میشه ماشین خودشونو ببره خونه کرل و بقیه با ماشین رونالد برونن. همینطوری که توی ماشین بودن آرچی از پنجره به قبر پسرش نگاه میکرد. واسه خودش حرف میزد، با صدای بلند میخندید. دوباره یه ذره ساکت میشد، بعد یهو خنده منفجر میشد. اصلا خیلی رفتارش عجیب بود. همینطوری که اعضای گروهش توی تعجب بودن که بابا این دیگه کیه، این واقعا دیوانه است، یه حرف عجیب تری بهشون میزنه. میگه حیف شد این یارو رو خیلی بد کشتیم، نباید اینجوری ولش میکردیم، کاش میبردمش بیشتر نزدیک سنگ قبر پسرم و یه مقدار از خونش رو میمالیدم روی سنگ قبرش. خیلی حرف عجیبیه. تو رفتی یه آدم و همینجوری رندوم پیدا کردی، به قتل رسوندی، بعد حالا داری میگی ای کاش یه جور دیگه مثلا خونشم برمی داشتم میمالیدم به سنگ قبر پسرم. anyway برمیگردن خونه کرل. اعضای باند الکی خوشحال بودن، برای خودشون آبجو باز میکنن، مشروب میریزن، میزدن، میرقصیدن. اما آرچی توی جشنشون شرکت نمیکرد. آرچی تمام مدت ساکت یه گوشه نشسته بود و یه جمله رو زیر لب تکرار میکرد: 7 نفر رو بکش. در حالی که اعضای گروهش داشتن شادی میکردن، فریاد میزنه سرشون رو صداشون میکنه. میگه شادی بسه، بلند شید، باید بریم سراغ قربانی بعدی. اصلا نمیتونست آروم بشینه. الان صبح زود شده و دوباره آرچی و گروهش دنبال قربانی بعدی میگردن. قربانی بعدی رو هم مورد هدف قرار میدن. یک آقایی بود به نام ایوانجلوس کولیوس. یک مربی رانندگی بود، 24 سالش بود و در حالی که داشت توی خیابون راه میرفت تا برسه به اون مرکز آموزش رانندگی، اینا با ماشین کنارش وای میستن، تفنگو میگیرن سمتش، بهش دستور میدن که سوار ماشین شه. ایوانجلوس وقتی وارد ماشین شد حس بدی نداشت. پیش خودش فکر میکرد اینا یه دزدن، یه چیزی میخوان ازم بدزدن و بعد ولم کنن. اما خب بعد از اینکه شروع میکنن کتک زدنش، یه مقدار ترس توی وجودش بیشتر میشه. میبینه نه، مثل اینکه موضوع جدی‌تر از این حرفاست. با یه پارچه چشماشو میبندن، نمیخواستن که بتونه ببینه کجا دارن رانندگی میکنن. باز میرن توی یک خیابونی، توی یک مسیری که خیلی خلوت بود. صبحم زود بود دیگه. ماشین رو نگه میدارن. آرچی پیاده میشه. بقیه اعضای گروه میرن کنار. میدونستن که آرچی باید حتما خودش قتل رو انجام بده. یک وسواس خاصی داره روی این موضوع. تمام مدت ایوانجلوس میگفت من میدونم شما آدمای بدی نیستید، من میدونم شماها به یه مقدار پول نیاز دارید و حالا منو میخواید یه جا رها کنید. البته این حرفا رو خیلی با ترس بیان میکرد، یعنی خودش هم ته دلش باور نداشت به حرفاش. نقشه آرچی چی بود؟ این بودش که ایوانجلوس را هم بکشه و بعد این ماشین رو برداره برونه به سمت خونه همسرش. همسر، مادر همسرش و دوست پسر مادر همسرش رو هم به قتل برسونه و بعد برگرده و ریک رو بکشه.
اینجوری میشه 7 تا قتل. این نقشه‌ای بود که تو سرش داشت. آرچی به خاطر اون حرف ریک بهش شک کرده بود. میگفت ریک ترسو، ریک بزدل، آدم‌های بزدل میرن سراغ پلیس‌ها، آدم‌های بزدل یه روزی رفقاشون رو به پلیس لو میدن. این باورهاش بود. حالا برمیگرده به سمت یکی دیگه از اعضای گروهش، یک پسر دیگه‌ای، و به اون میگه تو جون این آدمو بگیر. خب اول همه که این پسر خیلی شاک میشه، میگه که ولی شما کسی هستی که دوست داری همه قتلا رو انجام بدی؟ آرچی میگه اما الان میخوام تو این کارو بکنی. به من نشون بده تو مثل ریک نیستی، به من نشون بده تو ترسو نیستی، بزدل نیستی، به من نشون بده که جزو اعضای گروهمونی. این پسر در حالی که اصلا انتظارشون نداشت که الان یک نفر بهش بگه باید قتل انجام بدی، فکر کرده بود که اومده حالا فقط یک صحنه قتلی و ببینه یه پولی از یکی کش بره و باز برگردن خونه. و خب نمیدونستش اگر این کارو نکنه چی به سر خودش میاد. آرچی دستش تفنگ بود، هر لحظه امکان داشت به خودش شلیک بشه. تو همین دست کردنا بود، داشت فکر میکرد که چیکار کنم، با خودش کنار بیاد که چجوری یه تیر به یه نفر بزنه، که ایونجلا از ماشین میاد پایین. در حالی که دستاش بسته بود سعی میکنه فرار کنه، موقعیت رو مناسب میبینه برای فرار کردن. این پسر هم دریغ نمیکنه، همون لحظه یک تیر تو سر این مرد بیچاره خالی میکنه. ایونجلاس در جا جونش رو از دست میده. آرچی میاد بالای سر جسدش وای میسته، یه گلوله هم خودش میزنه و بعد جسد رو همونجا توی خیابون رها میکنن و سوار ماشین میشن میرن. بعد از اینکه سوار ماشین میشه میفهمه که بنزین کافی برای رسیدن به خونه همسرش و انجام 3 تا قتل دیگر رو نداره. خیلی هم عصبانی میشه، با یک خنده عصبی به بقیه اعضای گروهش میگه همسرم و خانواده حرومزاده‌اش خیلی خوششانسن. خیلی خوششانسن که این ماشین بنزینش نمیرسه و چند ساعت بیشتری رو میتونن توی این دنیا زنده بمونن. بعد از اینکه میرسن خونه دوباره اعضای گروهش رو جمع میکنه و میگه که من یه پارت جدیدی رو میخوام به نقشمون اضافه کنم. خب تا الان نقشه این بود که سوار ماشین شن، بلند شن، برن به همسرش و خانواده‌اش حمله کنن، به قتل برسوننشون دیگه. حالا الان پارت جدیدی که به این نقشه اضافه شده از سمت آرچی چی بود؟ میگه بعد از اینکه اینا رو کشتم میخوام سر همسرم رو از تنش جدا کنم، توی یک جعبه‌ای بذارم و بفرستم برای رئیس اداره تحقیقات جنایی، همون آدمی که توی پرونده مرگ پسر من همسر من رو تبرئه کرد و گفت حادثه بوده، قتل نبوده. یعنی چقدر میتونه نفرت توی آدم‌ها ریشه بدونه. این وسط شک آرچی به ریک بیشتر و بیشتر هم شده بود. یکی از اعضای گروهش به ریک این موضوع رو میگه ببین آرچی روی تو بددل شده و چندین و چند بار به ماها گفته که من قصد دارم ریک رو به عنوان نفر آخر انتخاب کنم و این 7 تا قتلم رو با ریک تموم کنم. ریک هم بعد از اینکه این حرف رو میشنوه یه چیزایی شک کرده بود ولی حالا دیگه مطمئن شده بود. یواشکی خونه رو ترک میکنه و میره به پلیس اطلاع میده. میره به پلیس میگه که یه آدمی به نام آرچی اینجوری اونجوری این همه قتل انجام داده و حالا الان نقشه قتل من رو هم کشیده. تو همون تایما آرچی به خودش میاد و میبینی ریک نیست. از بقیه اعضا میپرسه ریک کجاست؟ میگن که احتمالاً رفته مثلا فلان خونه، خونه‌ای که خود ریک اونجا زندگی میکرد. آرچی میگه پاشید، نباید ذره وقت تلف کنیم. سوار ماشین میشن و میرن دم اون ساختمونی که ریک خونش اونجا بود. ریک از پنجره اینا رو میدید که نشستن توی ماشین، همشون اسلحه دستشونه و علنا دارن نگهبانی میدن. تو اولین موقعیت و فرصتی که ریک از در اون ساختمون بیاد بیرون میخوان بهش تیراندازی کنن. خیلی ترسیده بود اما از قبل به پلیس خبر داده بود دیگه. پلیس هم چند قدم اونورتر، چند متر اونورتر با نیروهاش وایساده بود تا آرچی و بقیه اعضای گروهش رو دستگیر کنه. در واقع این اصلا نقشه پلیس بود. پلیس بری گفته بود تو برو توی خونت به عنوان تومه و از خونه بیرون نیا. ما به محض اینکه آرچی و گروهش رو ببینیم اولین موقعیتی که مناسب باشه حمله میکنیم و خلع سلاحشون میکنیم.
اون چند دقیقه‌ای که نیروی پلیس برن احاطه کنن اینها رو و خلع سلاحشون کنن، دستگیرشون کنن، حال ریک خیلی بد بود. این چند دقیقه براش اندازه چندین ساعت گذشت، چون ریک با آرچی تایم گذرونده بود. ریک وحشی بازی های آرچی رو دیده بود، توهم هاش رو دیده بود، رفتار عجیب و غریبش رو دیده بود، میدید که چه میزان خشونت از دستش برمیاد و حالا میدونست احتمال هر چیزی هست. میدونست که هر لحظه ممکنه حتی از ماشین پیاده شه، دلو بزنه به دریا، وارد ساختمون شه و مستقیم بیاد تو واحدی که ریک هست، قبل از اینکه پلیس بتونه کاری کنه جون ریک رو بگیره. به هر حال در نهایت نیروی پلیس آرچی و اعضای گروهش رو دستگیر میکنن. زمانی که به دستای آرچی دستبند زده بودن و سوار ماشین پلیس کرده بودنش که ببرنش به پلیس استیشن، با عصبانیت فریاد میزد به نیروی پلیس که چی کار دارید میکنید لعنتیا، من هنوز 7 نفر رو نکشتم. اصلا انگار این آدم متوجه نمیشد که داستان چیه. یعنی مشکلی نداشت با اینکه دستگیر شده، میگفت چرا زود دستگیرم کردید، بذارید من هنوز این مرگ ها رو، این قتل ها رو در واقع به عدد 7 نرسوندم. وقتی بهتون میگم یک وسواس عجیبی روی عدد 7 داشت، این به معنای وسواسه ها. تو تمام راه داشت نیروهای پلیس رو تهدید میکرد که من 7 نفر رو خواهم کشت، فکر نکنید چون منو دستگیر کردید دیگه نمیتونم کسی رو بکشم. من اولین فرصتی که پیدا کنم میکشم، انقدر میکشم تا این رو به اون عدد 7 برسونم. دادگاه‌های محاکمه آرچی توی فوریه سال 1974 آغاز میشه. اون توی 3 فقره قتل قرار بود محاکمه شه. 5 نفری هم که از اعضای گروهش بودن دستگیر شده بودن: تاد، هاو، مردیت، ویتینگتن و وبستر. همشون اتهاماتشون یکسان بود. اما ریک چی؟ ریک چرا توی دادگاه ها نیومد و متهم نشده بود؟ به خاطر اینکه ریک با پلیس همکاری کرده بود. به خاطر اینکه ریک با این شرط که اتهامی بهش وارد نکنن تمام جزئیات رو به پلیس داده بود. پلیس توی چند روز اخیر شاهد 3 تا قتلی بود که اصلا نمیدونست چطور اتفاق افتاده، توسط کی، و حالا ریک داشت این پرونده ها رو براشون حل میکرد. به علاوه این که ریک قتلی هم انجام نداده بود، ریک فقط همراهشون بود. اون سالها اخبار قتل هایی که آرچی کرد شده بود تیتر اول تمام مطبوعات. همه نوشته بودن قتل‌های هیجان انگیز، قتل‌هایی که آرچی انجام داده، و خیلی تلاش داشتن که شخصیت آرچی رو به چارلز منسون ربط بدن، بگن که اون هم مثل چارلز میمونه، همراهاش رو داشت تشویق میکرد به عیش و نوش و انجام قتل. از نظر من آرچی واقعا شباهت خیلی خیلی کمی به چارلز داشت. 4 روز از دادگاه ها گذشته، الان موقعی شده که آرچی از قاضی تقاضا میکنه یک صحبتی بکنه توی دادگاه. این درخواستش یه ذره عجیبه، اما قاضی قبول میکنه، میگه باشه بگو. من عیناً دارم متن بیانیه‌شو براتون میخونم. میگه که منو ببخشید، من توی این 4 روز اخیر اینجا نشستم، سکوت کردم و دونه دونه مو به مو حرفهای دادستانی رو راجع به خودم گوش دادم. حرفهایی که تمام مدت انگشت اتهامش رو به سمت من گرفته بود و داشت من رو متهم جلوه میداد. نقدهایی شده به کارهایی که من انجام دادم. اما الان وقتشه یه حرفی رو بزنم. خیلی وقت این حرف تو دل من مونده. بعد اسم همسرش رو میاره و خانواده همسرش رو. میگه اگر که دارید صحبتهای منو گوش میکنید بدونید که دوست دارم سرتون رو از تنتون جدا کنم. همینطوری که داشت متنش رو میخوند عصبانیتش بیشتر میشه و دادگاه به هم میریزه. خیلی واقعا عجیب، برگ ریزونه. به تو یک موقعیتی دادن که توی دادگاه، حالا توی اون متنت میتونی یه عذرخواهی کنی، میتونی یه ذره ترحم هیئت منصفه رو جلب کنی، و باز تو توی اون متن داری آدم‌ها رو تهدید میکنی. آرچی در طول دادگاهاش تمام مدت دستاش بسته بود. نیروی گارد داشت به شدت محافظت میشد و همینطور به خاطر اینکه یک خشم خیلی زیادی توی رفتارش داشت، قتلهاش خیلی خشن بود، تمام مدت بهش دوزهای سنگین مسکن میدادن با خیال اینکه بتونن خشم غیر قابل کنترلش رو کمی مهار کنن. این دوزایی که بهش میزدن فکر نکنید دوزای کمی بودا.
ببینید انقدر دوز این داروهای آرامبخش زیاد بود که علنا اگر به یک اسب مسابقه میزدین از پا در میومد. اما اصلا روی آرچی تاثیر نداشت. میدونید چرا؟ انقدر که این آدم داروهای اعصاب مصرف کرده بود، تو مرکزهای روانی مختلف که رفته بود، انقدر که این آدم مشروب میخورد، انقدر که این آدم مواد مخدرهای مختلف مصرف میکرد. این داروها براش علنا مثل داروهای سرماخوردگی بود. در طول محاکمش آرچی به معنای واقعی هوشیار بود، وکیل نخواسته بود، خودش مثل یه وکیل نوت برمی داشت از همه چی. توی رسانه ها بهش لقب قاتل دیوانه استرالیا رو داده بودن، اما چیزی که شما توی دادگاه ها از این آدم میدیدین یک انسان هوشیاری بود که حواسش به همه صحبت ها جمعه و مو به موی همه چیز رو داره یادداشت میکنه. خیلی رفتارش توی دادگاه عجیب بود. به خبرنگارای توی دادگاه چشمک میزد، با بقیه متهما شوخی میکرد. وقتی که حوصلش از روند دادگاه سر میرفت، با انگشتش انگار که داره روی کیبوردهای پیانو میزنه آهنگ میزد، ضرب میگرفت روی میز و حتی یه جاهایی با اون خودکاری که دستش بود اسم خودش رو میز حکاکی میکرد. بین دو تا از دادگاهاش یه چند روز فاصله بود. توی زندان با سطل به یکی حمله میکنه یه بار و قصد داشت که بکشتش و خب میندازنش توی انفرادی. با وجود این که تازه این داروهای آرام بخش همش بهش داده میشد، خیلی اصرار داشت که حتی با این که من توی زندانم این عدد 7 قتل هامو کامل کنم. پزشکا توی زندان اوایل بهش دوزهای خیلی ملو میدادن، بعدن دیدن نه اینا اصلا فایده نداره براش، دوزهاشو بیشتر کردن. اما باز همین آدم سرشار از خشم بود و هر فرصتی پیدا میکرد میخواست یه جنایتی انجام بده. یکی از پزشکای توی زندان میگه همین که این آدم به دوزهای بسیار بالایی نیاز داشت که حالش یه ذره بهتر شه یا آرومتر شه، دوزهایی که ما گاهی اوقات میترسیدیم یهو اودی نشه، اووردوز نکنه. این یعنی این آدم دیوونه است. دوباره برگردیم به جلسات دادگاهش. 3 تا روانپزشک رو میارن تا از نظر روانی آرچی رو بررسی کنن، ببینن که آیا این آدم واقعا مشکل جنون داره، آیا واقعا باید بره زندان یا باید بیفته توی آسایشگاه روانی. پزشک اول نظریش این بود، میگفتش که آرچی 100% یک دیوانه به معنای واقعی. اون به جنون رسیده وقتی قتل‌هاشو انجام داده. میگه وقتی قتل‌ها رو مرتکب میشد نمیدونست که داره اشتباه میکنه. این آدم قطعاً روانیه، درگیر اسکیزوفرنی و همینطور پارانویده. اما پزشک دوم نظر کاملاً متفاوتی نسبت به روانپزشک اول داشت. اون میگه من بررسی کردم آرچی رو و به نظر من اتفاقا خیلی هم خوب میدونست که داره چی کار میکنه، خیلی خوب میدونست داره قتل انجام میده و قتل کار اشتباهیه. دلیل این پزشک چی بود؟ میگه قربانیاشو توی جاهای خلوت انتخاب میکرد، سعی میکرد بکشونتشون یه جایی که بقیه نبینن. چرا؟ چون میدونست نباید به قتل برسونتشون، چون میدونست قتل کار خوبی نیست. یک آدم نمیتونه یه روز درگیر اسکیزوفرنی باشه یه روز حالش خوب باشه. این بیماری های روانی جوری نیست که یه روز بیاد سراغ آدم و یه روز آدمو ول کنه دوباره روز بعدش پیداش بشه. سومین روانپزشکم که خسته نباشه، نظر خاصی نداشت. یه چیز نظرش مابین روانپزشک اول و دوم بود. میگه که نه من میتونم تایید کنم که این آدم دیوانه است و نه میتونم ردش کنم. خب ما الان 3 تا روانپزشک داریم با 3 تا نظریه کاملا متفاوت. تو یه چیز هر 3 تاشون اتفاق نظر داشتن. اون هم این که آرچی برای جامعه خطرناکه. این آدم بیمار روانیه، درگیر یه سری مسائل هست از نظر روانی و اصلا سیف نیست که وارد جامعه بشه، چون مجدد به آدم‌ها آسیب میرسونه. دوباره توی دادگاه ها آرچی رو صدا میکنن و میگن که اگر دفاعی داری از خودت بگو. گفتم بهتون وکیل نگرفته بود دیگه، اینجور موقع ها وکیل ها میرن جلو صحبت میکنن، اما آرچی حالا خودش باید از خودش دفاع میکرد. میره توی جایگاه وای میسه، میگه من قصد داشتم آدم‌ها رو بیشتر بکشم یا 3 نفر رو کشتم به خاطر اینکه پسرم به من گفت باید 7 نفر رو بکشم. من در زمان قتل‌ها کاملا دیوونه بودم، اما این چیزی بود که پسرم از من خواسته بود و من هیچ وقت نمیتونم رو
چیزی که بچه‌م ازم خواسته نبگم. میخوام توضیحات و جزئیات دقیق تری راجع به خودم زمان وقوع قتل ها بهتون بدم. اولا که من وقتی قتل ها رو انجام میدادم کاملا دیوانه بودم. دوم این که دلیل داشتم. دلیلم هم این بود که میخواستم انتقام پسرم رو بگیرم. من حتی قبلا به دکترم گفته بودم که میل دارم جون موجودات رو بگیرم، اما تا قبل از مرگ پسرم هرگز به هیچ موجود زنده‌ای آسیب نرسونده بودم. من نمیدونم آسیب و چی میدید. اون همه کتک هایی که به همسرش میزد، مثلا اونا از نظرش آسیب نبود، نوازش بود، فلرتینگ بود. anyway باز برگردیم به بقیه متنش. در ادامه میگه مرگ پسرم بزرگترین اتفاق بدی بود که تا به حال برای من رخ داده. من خیلی دوستش داشتم. پسرم برای من یک دنیا معنی داشت و بعد از اینکه به قتل رسید، ببینید هنوز هم باورش این بود که همسرش بچهشون رو کشته. من این به سرم زد که باید جون همسرم رو هم بگیرم، چون همسرم باعث شد که من اینجوری به جنون و دیوانگی برسم. اگر فرصتی به من داده شه من دوباره قتل انجام میدم. چرا حرف منو نمیفهمید؟ دلایل من خیلی ساده است. من دارم میگم باید 7 نفر رو بکشم و الان فقط 3 نفر رو کشتم، یعنی 4 نفر دیگه مونده که به قتل برسونم. این تنها روشیه که من توی ذهنم احساس آرامش میکنم. خیلی جالبه، داشت برای قاضی، برای هیئت منصفه، برای آدمهای توی دادگاه حساب کتابم میکرد. مثلا 7 تا بوده، 3 تا رفته، 4 تا مونده. این که میخواید فکر کنید من عاقل هستم یا دیوونه به خودتون ربط داره، اما این رو من با قطعیت میتونم بهتون بگم که شب قتل ها من دیوونه بودم. پسرم توی گوشم میگفت، ازم میخواست که 7 نفر رو بکشم و برای همین من سراغ 3 نفر رفتم. اگر که بعضی از جمله ها هی داره تکرار میشه، به خاطر اینه که من دارم عیناً متن آرچی رو براتون واو به واو از حفظ میخونم و چیزی از خودم به هیچ عنوان به این متن اضافه نمی کنم. این خود آرچیه که تکرار کلمات و جمله ها توی متنش زیاد داشته. در انتها میگه هر بار میرفتم سر خاک پسرم، رگه هایی از خشونت میومد توی وجود من. عصبانی می شدم. به تنها چیزی که میتونستم فکر کنم این بود که منصفانه نبود پسر من از دنیا بره. اونقدر خشمگین می شدم که هر لحظه میتونستم به یکی آسیب برسونم و فقط یه صدا آرومم میکرد، صدای پسرم که تشویقم میکرد تا آدمها رو بکشم. البته به جز صدای پسرم صداهای دیگه‌ای هم توی گوشم میشنیدم، صداهایی که نمیدونم کیا بودن، اما چندین و چند نفر بهم میگفتن باید جون آدمها رو بگیرم، باید 7 نفر رو به قتل برسونم. من خیلی ناراحتم که دستگیر شدم. من برنامه بی‌نظیری ریخته بودم. من میخواستم ریک رو به قتل برسونم تا این عدد 7م رو کامل کنم. من میخواستم قبلش برم سراغ خانواده همسرم، اما پلیس‌های لعنتی همیشه عادت دارن همه چیز رو توی این دنیا خراب کنن. هنوز هم از کارهایی که انجام دادم احساس پشیمونی ندارم. احساس نمی کنم که اشتباهی کردم و اگر فرصت پیدا کنم عددم رو کامل می کنم. من همچنان معتقدم که همسرم عمدن بچه ما رو به قتل رسونده و من باید انتقام مرگ پسرمون رو ازش بگیرم. توی این صحبت‌هاش هم ما هیچ اثری از پشیمونی، اثری از احساس همدردی، هیچی نمی‌بینیم. و تکلیف هم برای هیئت منصفه و قاضی کاملا روشنه. بریم سراغ حکم‌هایی که به آرچی و اعضای گروهش میدن. تمام اعضای گروهش به خاطر نقش داشتن توی قتل‌ها گناهکار اعلام شدن. به هر کدوم 10 الی 18 سال زندان دادن. جولی رو یادتونه، همون دختر 16 ساله‌ای که عضو گروه بود. اون 10 سال حکم میگیره، راهی زندان میشه. اما 1 سال بعد توی زندان داخل حموم جون خودش رو میگیره. اینجا جولی تازه 17 سالش بود. کرل هم جزو کسایی بود که متهم شناخته نشد، هیچ حکمی نگرفت. چرا؟ چون توی هیچ کدوم از این قتل‌ها همراه این گروه نبود. جولی باهاشون میرفت، توی صحنه‌های جرم حضور داشت، اما کرل تمام مدت خونه بود و حالا پیش بچه‌های خودش بود. البته که اگر این کیس الان اتفاق بیفته و مجدد به یک شخصی مثل کرل بخوان حکمی بدن، متهم میشه، به خاطر اینکه کرل
با خبر بود از یه سری جرم و جنایت و نرفت به پلیس گزارش بده. کرل میدونست که آرچی و اعضای اون گروه دارن قتل انجام میدن، دارن آدم‌ها رو میکشن، اما به پلیس گزارش نداده بود. توی دنیای الان همچین آدمی اگر این کار رو بکنه هم حکم میگیره، حالا حکم سبکتر، شاید maybe not. اما خب اون زمان کرل از تمام اتهامات تبرئه میشه. چیز دیگه ای که راجع به کرل خیلی عجیب بود این بودش که تو تمام پروسه دادگاه همچنان عاشق آرچی بود، فریاد میزد، حق حق میکرد، گریه میکرد، میگفت من دوستت دارم، تا زمانی که از زندان بیای بیرون من منتظرت وایسادم. و حتی از آرچی یک فرزندی هم باردار بود. بهش خیلی اطمینان خاطر میده، به محض اینکه بچه به دنیا بیاد میارمش توی زندان تا ببینیش، یادت باشه روزهایی که از در زندان میای بیرون من و بچه‌ت منتظرت هستیم. و به معنای واقعی از این عشق‌های آتشینی که حالا گاهی اوقات ما شاید توی فیلم‌ها دیده باشیم اما حقیقت داشت توی دادگاه آرچی و کرل. اما حالا برسیم به حکم آرچی. هیئت منصفه تصمیم میگیره این باور رو نداشته باشه که آرچی یک آدم دیوونه بود و بر اساس یک شخص دیوانه و مجنون بهش حکم بده. برای همین قاضی 3 تا حبس ابد رو صادر میکنه. وقتی که قاضی این حکم رو میده هیچ کس توی دادگاه تعجب نمیکنه، به جز کرل هیچ کس دیگه‌ای قطره‌ای اشک نمیریزه، هیچ کس احساس همدلی و همدردی با این قاتل نشون نمیده. در واقع شاید خیلی ها خوشحال هم شدن از این حکم. آرچی میره داخل زندان تا 3 تا حبس ابد رو بگذرونه، اما تمام مدت این توی ذهنش بود که من باید اون عدد 7 لعنتی رو کامل کنم. میفرستنش به یکی از بدترین و بدنامترین زندانهایی که داخل استرالیا وجود داشت. اما موضوع اینه آرچی کسی بود که توی اون زندان برای بقیه خطرناک حساب میشد. نیروهای پزشکی و افسرهای نگهبانی که توی اون زندان بودن تمام مدت میگفتن آرچی واقعا آدم خطرناک و خشنیه، ما همش مجبوریم با داروهای مختلف یک مقدار آرومش کنیم، اگر بتونیم. تمام مدت اون از ادامه 4 قتل دیگه صحبت میکنه. خب الان طبیعتا با خودتون فکر میکنید پرونده تموم شد دیگه، آرچی رو که دستگیر کردن، بهش حکم دادن، آرچی هم رفته تو زندان و 3 تا حبس ابد داره. خیر، از اینجا به بعد من میخوام یک بعد عجیبتر از این آدم رو به شما نشون بدم. یک اتفاقی توی پروندهش میفته که صدای خیلی ها در میاد، برای خود من هم خیلی عجیب بود، داستان رو اصلا عجیب میکنه و همین میشه که من این پرونده رو انتخاب کردم تا بیام برای شما کاور کنم. قبل از اینکه این اتفاق رو بگم یه مقدار دوران محکومیت آرچی رو با هم مرور کنیم توی زندان. آرچی تمام مدت توی زندان توسط دوزهای مختلف داروهای آرامبخش تحت کنترل بود. انقدر زندانی بدی بود، با اینکه توی یکی از امنیتی ترین زندانهای داخل استرالیا بود، باز هم همه کارکنهای داخل زندان ازش به عنوان یکی از سخت‌ترین جنایتکاران توی سیستم کیفری استرالیا یاد می‌کردن. یه بار تو سال 80 یه نگهبانی مچشو میگیره در حالی که تلاش داشت فرار کنه. یکی از آجرای سلولشو در عرض چند ماه تلاش شل کرده بود به امید اینکه بتونه فرار کنه، بره و همسر و خانواده‌اش رو به قتل برسونه. خب موفق نمیشه. اما شما ببینید چقدر رو هدفش، روی این که بالاخره از زندان بتونه یه جوری خودش رو نجات بده، بره بقیه برنامه‌اش رو انجام بده، مصمم بود. توی سال 81 یک گنده‌کاری دیگه ازش پیدا میکنن، میفهمن که با یه سری از اعضای خلافکار توی زندان برخورده. این آدم‌ها تو کار قاچاق مواد مخدر بودن، هم داخل زندان یه سری گروه داشتن هم خارج از زندان. میفهمه که آرچی با اینا جور شده و حتی توی چند سال اخیر 4 تا قتل اتفاق افتاده توی زندان که مسئولش این گروهن و آرچی هم یکی از اون کساییه که این قتل‌ها رو انجام داده. گرچه نمیتونن توی دادگاهش این موضوع رو 100% ثابت کنن، در حد شهادت بقیه زندانیا بود، اما چیز خیلی عجیبی نیست از آرچی. تمایل داشتن به قتل ما اینا رو توش خیلی زیاد دیدیم. دوباره میکشوننش دادگاه، مجرم شناخته میشه، چند سال دیگه هم بهش حبس میدن. خود آرچی تمام این اتهامات رو رد میکنه، میگه من خبر داشتم که این گروه میخوان این قتل‌ها رو انجام بدن اما من نکردم. به هر حال 14 سال حکم اضافه میگیره.
آرچی خیلی از این حکم عصبانی میشه، چندین و چند بار اعتراض میزنه اما هر بار رد میشه. به معنای واقعی جزو بزرگترین دردسرها توی سیستم قضایی شناخته میشد. مدام مجبور بودن براش محافظ بذارن، مدام مجبور بودن حواسشون بهش باشه. تو سال 81 توی سلول آرچی 10 تا بسته هروئین پیدا میکنن. خب دوباره 3 سال دیگه بهش حبس میدن. البته این حبس‌ها عملاً برای آرچی تفاوتی نداشت. کسی که 3 تا حبس ابد گرفته، حالا هی 10 سال و 14 سال و 3 سال و اینا، خیلی تفاوتی نداره. ولی خب هیچ آزادی مشروطی هم نداشت دیگه. این یعنی آرچی تا آخر عمرش باید پشت میله‌های زندان باشه. درسته؟ اما آرچی از روزی که افتاد زندان دست از اعتراض زدن برای آزادی مشروط بر نداشت. هر زمانی که میدونست اعتراض میزد، درخواست تجدید نظر میکرد و هر بار که رد میشد، بار بعد انگار نه انگار که چندین بار این درخواست رو زده، مجدد این کار رو انجام میداد. بالاخره توی سال 91 اکتبر 91 قاضی که روی پرونده آرچی بود بازنشسته میشه. یک قاضی دیگه‌ای میاد سر کار و پرونده آرچی براش خیلی نظر جلب کن بوده. به پروندهش رسیدگی میکنه و میگه که خیلی خوب، من این تجدید نظرش رو قبول میکنم. اینجا همون جاییه که میخوام بهتون بگم خیلی برگریزونه. این قاضی میاد حکم آرچی رو بعد از بررسی کردن پروندهش تغییر میده. آدمی که 3 تا حبس ابد گرفته و توی زندان انقدر خلافهای مختلف انجام داده که هی چند سال هم بهش حبس دادن، 20 سال حبس میگیره. بعد از 20 سال امکان آزادی مشروط هم داره. خیلی عجیب بود. واقعا مردم توی جامعه عصبانی شدن، خشمگین شدن. این قاضی یه شرطی داشت. میگه من این حکم رو در صورتی به تو میدم، در صورت این حکم رو میتونی عملی کنی، بعد از 20 سال میتونی آزادی مشروط داشته باشی، وگرنه همون حبس ابده. که تو به ما نشون بدی تغییر روند داشتی، تو به ما نشون بدی که یک زندانی خوب و نمونه هستی، تو به ما نشون بدی که تغییر کردی. این میشه که آرچی شروع میکنه تغییر رفتار دادن. آرچی که به عنوان یک قاتل زنجیره‌ای، یکی از خشن‌ترین قاتل‌های زنجیره‌ای تاریخ استرالیا ازش یاد میشه، تغییر رفتار توی خودش به وجود میاره. به معنای واقعی از این رو به اون رو میشه. در 16 سال آیندهش انقدر رفتارش تغییر میکنه که میشه چند بار زندانی نمونه. خیلی برای من عجیب بود و من نمیتونم بگم که این آدم 16 سال داشت فیلم بازی میکرد. معمولا یه آدم نمیتونه 16 سال فیلم بازی کنه. اونم آرچی که انقدر تحملش تو همه چی کم بود، دنبال این بود که 3 شبه 4 شبه 7 نفر رو بکشه و سریع همه چیز رو تموم کنه، بره سراغ استپ بعدیش. نمیتونه این آدم با این شناخته که ما ازش داریم فیلم بازی کنه. من فکر میکنم این قاضی یک انگیزه‌ای بهش داده و آرچی همین انگیزه رو دریافت کرده. anyway 4 سال آخری که از حکمش مونده بود، رسما چندین و چند بار مرخصی میگیره، چندین و چند بار این اجازه رو پیدا میکنه که از زندان خارج شه، بره کرل رو ببینه، یه مقدار بیرون از محیط زندان وقت سپری کنه. وقتی میدیدن که خیلی راحت میره میاد و هیچ رفتار عجیبی نشون نمیده، هیچ خلافی نمیکنه، سعی نمیکنه فرار کنه، سر همون تایم، سر همون روزی که باید دوباره برگرده زندان برمیگرده. حتی بهش اجازه کار به صورت آزاد رو میدن، بهش زندان آزاد میدن. حالا الان چندین روز در هفته آرچی میتونست کلا خارج از زندان مشغول به کار بشه. 20 سالش تموم میشه و حالا باید توسط هیئت منصفه مورد بررسی قرار میگرفت تا ببینن که آیا آرچی واقعا اصلاح شده یا نه. و در نهایت هیئت منصفه تصمیم میگیرن که بله، ما یک انسان اصلاح شده رو داریم میبینیم. با آزادی مشروطش موافقت میکنن، اما یه شرطی وجود داشت. اونم این که از استرالیا بره بیرون و برگرده به اسکاتلند، به زادگاه خودش. خب این خیلی خبر بدی برای آرچی بود. اعتراض میزنه. البته که این آزادیه خیلی خوشحال کننده بود براش، اما این مشکل رو داشت. میگفتش که من دوست دارم تو همین استرالیا بمونم، ولی نمیشد. قانون بود. میگفتن تو باید برگردی، بری استرالیا رو به گنگ کشیدی، برو برگرد کشور خودت. هر چقدر تلاش میکنه
نظر قاضی و نیروی پلیس و جامعه تغییر نمیکنه. یه ذره هم با خودش که بیشتر فکر میکنه میبینه خیلی هم توی این جامعه جایی نداره. درسته که قاضی حکمش رو واقعا به طرز عجیبی تغییر داده، اما مردم توی جامعه قبولش ندارن. مردم هنوز بهش به چشم یک قاتل زنجیره‌ای شرور نگاه میکنن، دوست ندارن باهاش رفت و آمد کنن، دوست ندارن بهش کار بدن. بهترین چیز اینه که بره یه جای دیگه و از صفر زندگیش رو آغاز کنه. 1 می سال 1997 سوار هواپیما میشه و به زادگاهش برمیگرده. بعد از اینکه برمیگرده به اسکاتلند توی یک برنامه تلویزیونی شرکت میکنه و خب خیلی برای همه جالب بود دیگه. یه آدمی با این میزان از خشونت، یک آدمی با چنین قتل‌های زنجیره‌ای تونسته تغییر رفتار توی خودش به وجود بیاره. حالا اون چیزی که داره به آدم‌ها نشون میده و آزادی مشروط گرفته، کسی که 3 تا حبس ابد داشت. توی این برنامه تلویزیونی انتهاش یک شامپاینی باز میکنن و آرچی چرس میزنه، اما این شامپاین رو نمیخوره. میگه من دیگه نیازی ندارم به مشروب خوردن، من یک مرد تغییر کردم، ولی خیلی خوشحالم که بعد از چندین و چند سال میتونم یک مشروب دستم بگیرم. من از سال 73 تا الان مشروب نخوردم. بعد از اینکه برگشت اسکاتلند، زندگیش هم با کرل تموم شد، اما با یک خانم دیگه ای آشنا میشه به نام مندی کوین. با مندی کوین خیلی مخفیانه، یعنی بدور از حواشی، بدور از خبرنگارها ازدواج میکنن توی اکتبر سال 1998. یه ذره بیایم جلوتر برسیم به سال 2002. توی سال 2002 آرچی تصمیم میگیره بره به نیوزلند. این کار رو هم میکنه، میره نیوزلند، اما به محض اینکه میفهمن این آدم یک سابقه کیفری خیلی افتضاحی داشته توی استرالیا و این رو اعلام نکرده بوده به نیوزلند، دستگیرش میکنن و دوباره برش میگردونن به اسکاتلند. البته که خودش هم همکاری میکنه، داوطلبانه برمیگرده به نیروی پلیس اونجا، میگه من نمیدونستم باید به شماها بگم که سابقه جنایی دارم. خب این رفتارش یک مقدار عجیب بود. بعضی‌ها احتمال میدن دلیل سفرش این بود که دوباره بتونه از طریق حالا یک مرزی، قاچاقی، چیزی یواشکی وارد استرالیا شه و بقیه قتل‌هاشو انجام بده. اما خب این در حد شایعه است، ما واقعیت رو نمیدونیم. یکی از لقب‌هایی که به این آدم دادن مد داگ یا همون سگ دیوونه است. بعد از اینکه برای بار آخر به اسکاتلند برمیگرده، هیچ خبری از این آدم دیگه اونقدر وجود نداره. شاید یک زندگی آروم به دور از حاشیه رو شروع کرده، اما چیزی که ما میدونیم اینه دیگه هیچ قتلی مرتکب نشده، دیگه به خاطر هیچ خشونت یا خلافی دستگیرش نکردن. ولی آیا فکرش راجع به اون عدد 7 هم از بین رفته بود؟ آیا تونسته بود این فکر که 7 نفر رو بکش 7 نفر رو بکش رو از سرش خارج کنه، یا هنوز تو اعماق وجودش این فکر وجود داشت؟ آیا اگر توی همون استرالیا میموند واقعا سراغ قتلاش نمیرفت سراغ همسرش، نمیرفت سراغ ریکی که در نهایت به پلیس معرفیش کرد و باعث شد که قتلهاش ناتموم بمونه؟ این بود پرونده کامل آرچیبالد، یکی از خشن‌ترین قاتل‌های زنجیره‌ای در استرالیا. امیدوارم که از کاور کردن من لذت برده باشید. دوست دارم نظر شما رو راجع به این پرونده بدونم. سوالهایی که پرسیدم سوالهایی بود که فکر خودم رو راجع به این کیس درگیر کرده. شما چه جوابهایی برای این سوالها دارید؟ نظر شما راجع به این پرونده چیه؟ من تمام کامنت ها رو میخونم و تا اونجایی که بشه فرصت کنم پاسخ میدم. ممنون که تا اینجا همراه بودید. اگر فراموش کردید لایک کنید، لایک شما انرژی و قوت برای من و تیممه. اگر اولین بار این ویدیو رو از من دیدید و به محتوای جنایی علاقه دارید، سابسکرایب کنید، چون هر چقدر جمعمون بزرگتر باشه با صفاتره. ممنون که با یک ویدیوی دیگه با من همراه بودید. به امید کاور کردن ویدیوهای بعدی میبینمتون.